تحت تاثیر دوستانم قرار گرفتم و کاملا ناآگاه بودم. متاسفانه بر سر این قضیه سوء استفاده شد ازم. با این اعلام حمایت آمریکا و اسرائیل به این نتیجه رسیدم یک زنج فضای داخلی را در کشور ایجاد کنند و یک زنج نیمه تمام 12 روزه را تمام کنند. هدف دوستان من ایجاد آشوب و اغتشاش بود که بتونیم از این طریق مردم رو به خیابون بکشونیم. در نهایت در خانه تیمی که داشتیم شناسایی و دستگیر شدیم. من به اتفاق چند تا از دوستانم اقدام به ساخت 20 عدد کوکتل مولوتوف کردیم برای استفاده در خیابان و حضور در اغتشاشات و نحوه آموزش ساخت کوکتل را هم به دوستانم نشان دادم. کوکتل های ساخته شده توسط من و دوستانم برای شرکت در اغتشاشات بودند و حالا به هر شکلی که بخواستن استفاده بشن. از خانواده میخوام که مراقب فرزندانشون باشن، گول فضای مجازی رو نخورید. خوشبرده این داستان ها کشورهای مثل اسرائیل و آمریکا و اینا هستن و خلاصه که مواظب فرزندانتون باشین که گول فضای مجازی رو نخورن و همچین اتفاقاتی پیش نیاد. حقیقتا فکر گیر افتاده میکردم و الانم پشیمونم، اشتباه کردم به این کار. عذرخواهی کنیم. میگه که ما الان اشتباه کردیم و پشیمونیم، پیشنهاد کردیم بی زودی دستگیر آویم تحت مجموعه و پشیمونیم به هر حال.